محمد. گریه من از شوق مادرم است برای شیری که او پذیرفت. تو چرا گریه میکنی؟ این سیمرم خشکیده بود، اما تا به دهان گرفت همه شیر شد. نامت چیست؟ از این کودک یگانه محافظت کن. او بوی پدر نشنیده و مزه شفقت مادر کامل نچشید. او را جگرگوشت بدون.
see when they start to make design of everything. Comes to south and the This side. without recognize. We can.